زمانی که یک هموطن افغان ما سند انجام تجارت از وزارت محترم تجارت اخذ میکنه، چی در مورد صادرات و واردات باشه و یا در مورد صنعت داخلی باشه و اینها مراجعه میکنن به وزارت مالیه و سند تجارتی خود در سیستم گمرکات و در سیستم ریاست عمومی عواید ما ثبت میکنن و انجام فعالیت میکنن. به اساس موارد قانون اینها مکلف به پرداخت مالیه هستند. وزارت مالیه سهولت هایی را به خاطر پرداخت مالیات به اساس تقسیم بندی به تجار محترم ما ارائه میکنند و هر شخصی که برخلاف قانون فرار از مالیه میکند مجرم است. با وزارت مالیه با در نظر داشت موارد قانونی با اشخاصی که مالیه خود به وقت نمیپردازند و یا فرار از مالیات میکنند برخورد میکنند. پس به هیچ صورت شخصی که در افغانستان فعالیت تجارتی صادرات واردات و یا صنعت میکند از مالیات فرار کردن نمیتواند و اگر فرار مالیاتی میکنند با برخورد قانونی جدی وزارت مالیه و ارگان‌های عدلی و قضایی روبرو خواهد شد.